ای پیغمبری بزرگوار، قدوم مبارکی تو یا رسول الله در دنیا را معطر و خوشبو کرد. ابرهای خیره کفر و شرک را از دنیا برد و مردم را با خدا آشنا کرد. با تعبیر شیخ سعدی بزرگوار، آب زند راه را زان که نگار میرسد، مجدد باغ را بوی بهار میرسد. مرحبا واصفی تو خالقی عالم بس است. واصفان در وصف تو حیران شدند، سیرشناسان نیز سرگردان شدند. هزار بار شستم دهان و مشک و گلاب یا رسول الله، هنوز نام تو مرا نمی‌شاید یا رسول الله، یا حبیب الله، یا شفیع المسلمین. مرحبا خاکی قدمش سرمه به چشمم
سینا